سلام بر همه شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز درس 17 را میخوانیم. درس 7 امروز ما اسم اشاره و پرنده ها می باشد. اسم اشاره و پرنده हम आज पढ़ेंगे. اسم اشاره क्योंकि हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था درس 6 में, और आज اسم اشاره में پرندوں के मतलब पढ़ेंगे. اسم اشاره भी उसमें ऐड करेंगे. این کرکس است, آن اردک است. این خروس است, آن مرغ است. این زاغ است, آن طاووس است. طاووس مرغ کہتے ہیں. این کنجشک است. کنجشک است. آن کبوتر است. این کرکک است. آن اردک است. این خروس است. آن مرغ است. این زاغ است. آن طاووس است. این کنجشک است. آن کبوتر است. این عقاب است. آن بلبل است. این فاخته است. آن طوطی است. این جغد است. آن شترمرغ است. ایک مرتبہ دوبارہ ان کی پروننسیشن کر لیتے ہیں تاکہ آپ بہتر سے بہتر ان کو ادا کر سکیں. این کرکس است. آن اردک است. اردک. این خروس است. آن مرغ است. این زاغ است. آن طاووس است. این کنجشک است. آن کبوتر است. این عقاب است. آن بلبل است. این فاخته است. آن طوطی است. این جغد است. آن شتر مرغ است. نیکسٹ چلتے ہیں. این چیست؟ این عقاب است. این چیست؟ این اردک است. آن چیست؟ آن خروس است. آن چیست؟ آن بلبل است. آیا این خروس است؟ نه خیر، این مرغ است. آیا این بلبل است؟ نه خیر، این فاخته است. آیا آن طاووس است؟ بله، آن طاووس است. آیا آن جغد است؟ بله، آن جغد است. آیا این کرکس است؟ نه خیر، این کرکس نیست، عقاب است. آیا این مرغ است؟ نه خیر، این مرغ نیست، خروس است. آیا این جغد است؟ نه خیر، آن جغد نیست، بلبل است. آیا آن عقاب است؟ نه خیر، آن عقاب نیست، کرکس است. آیا این کنجشک است؟ بله، این کنجشک است. آیا این زاغ است؟ بله، این زاغ است. آج کی تمرین کی جانب چلتے ہیں. دیکھتے ہیں تمرین میں کیا ہے. سب سے پہلے فارسی میں ان پرندوں کے نام آپ نے لکھنا ہے کاپی میں اور ان کو یاد رکھنا ہے. ان پرندوں کے آپ نام یاد رکھیں گے تو آپ بہتر سے بہتر جملوں کو ادا کر سکیں گے. اس میں اشارہ جیسے آپ کو پڑھایا ہے, این اور آن پڑھنا ہے. این اور آن نہیں پڑھنا بلکہ این آن. نون کو بھی آخر میں یوز کرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے این اور آن پڑھتے ہیں. اسی طرح خیر, نہ خیر آلریڈی اس کے متعلق آپ کو بتا چکے ہیں. پرندوں کے جو سارے اقسام ہیں تقریباً آپ کو بتایا ہے, ان کی پروننسیشن کی ہے, ان کے جملے جو بنتے ہیں وہ آپ کو بتائی ہیں. ان جملوں کو آپ کاپی پر لکھیں, بار بار ان کو استعمال کریں, یاد کریں تاکہ آپ کے زبان فارسی کی یہ جملہ آپ بہتر سے بہتر طریقے سے پڑھ سکیں. اپنے میزبان قاری محمد آصف اصفہانی کو دیں اجازت. خدا حافظ ناصر.